پناه میبرم به خداوند از ابلیس و فرزندانش و انسانهایی که در اونها مشارکت داشته. به اسم الله الشافی الکافی، خدایی که شفا دهنده است و کفایت کننده امور بندگانش است. بعد از کلیاتی که راجع به نظام و سیستم گفتیم، الان وقتشه که کم کم تنمون رو به آب بزنیم، وارد گود بشیم. میشه ساعتها راجع به انتزاعیات صحبت کرد، مباحث نظری گفت، توضیحات مفصل ارائه داد، اما در نهایت شما حتی قادر نباشید یک سیستم و نظام ساده را طراحی کنید. بله، میشه همچین کاری کرد. شما کتاب‌های قطور چند هزار صفحه‌ای رو دیدید، اما آیا کسی با خوندن اون کتاب‌ها میتواند نظام ساز شود؟ هرگز. نشون بدید اگر کسی بود. نظام دانشگاهی اصلا جوری طراحی شده که شما ذهنتون بسته بار بیاد، همش با انتزاعیات سر و کار دارید. بعد از اینکه دوره دانشگاه تموم میشه، وارد بازار اجرایی و عملی و کار خواهید شد، میبینید که اختلاف زیادی بین اون مطالب تئوریک، فرمول‌ها، نرم افزارها و مباحث کف صحنه وجود داره. تازه اون موقع اگه خیلی زرنگ باشید، در رشته خودتون کار کرده باشید، باید برید پیش یک نفر شاگردی بکنید. آن مطالبی که از شاگردی نزد اون استاد کسب میکنید برای شما خیلی ارزشش بیشتر از اون مطالبی است که سر کلاس دانشگاه به شما دادن و بابت اون به شما مدرکی رو اعطا کردند. اصلیه که از هر کس از فارغ التحصیلان دانشگاه بپرسید بهتون میگه اصلا طراحی دانشگاه برای تولید علم نبوده. این رو بعداً بهش مفصل میپردازیم و حتما شما هم بهش رسیدید. در کل این 400 سال کلاً 400 نفر تولید علم کردن که اتفاقا هیچ کدومشون دانشگاهی نبودن. با خوندن فرمول های تانژانت کوتانژانت هیچ مخترعی ساخته نمی شود. مخترع شدن روند دیگری دارد. آدم مؤثر شدن از دانشگاه نمیگذرد. هزاران مثال میشه راجبش زد. از ادیسون 100 سال پیش بگیر تا بیل گیتس تا. پس برای شنا یاد گرفتن باید تن رو به آب زد. برای نظام ساز شدن باید وارد گود نظام سازی شد و نظام طراحی کرد، ولو نظامات کوچک و کارهای کوچک. البته یه نکته هست، اگر شما یلخی و دیمی بخواید شنا یاد بگیرید، بعد به تنتون بشینه فنون شنا، از شما شناگر خوبی در نمیاد. نه از شما، نه از هیچ کس دیگه شناگر خوبی در نمیاد. وقتی بهش میگن آقا از نقطه 1 به نقطه 2 برو، غواصی عمیق بکن، فلان کار رو انجام بده، این میمونه. این تنها کاری که بلده روی آب وایسه و چلپ چلپ خودش رو شناور روی آب نگه داره. این به درد شناگر حرفه‌ای شدن نمیخوره. نظام سازی که چلپ چلپ بخواد بکنه به درد نظام ساز شدن نمیخوره. اصلاح اون فنون اشتباهی که به تن شناگر نشسته خیلی کار و انرژی میبره و اصلا خیلی از مربیان شنا هم صرف نظر میکنند، زیاد انرژی برای این آدم نمیگذارند و ترجیح میدن که اون انرژی و وقتی که میخوام برای این آدم بگذارند روی آدم 0 کیلومتر و تازه کار بگذارند. به تجربه یافتن که این نتیجه بهتری داره و خروجی بهتری، راندمان بهتری میگیرن ازش. اون کسی که توهم شناگر بودن، شناگری رو داره اما خوب فنون شنا رو یاد نگرفته، هرگز قادر نیست همچون یک شناگر حرفه‌ای عملکرد و خروجی داشته باشه. یه متلک بود به فارغ التحصیلای دانشگاه که توهم استادی تو رشته خودشون رو دارند و عملاً فعلا بگذاریم
خب در مورد اهمیت نظام سازی و نظام ساز صحبت کردیم و شمایی که تا امروز و این جلسه ادامه دادید مباحث رو، یعنی قصد جدی به ورود به این حوزه رو دارید و علاقه و استعداد اون رو در خودتون احساس کردید. برای شروع خوب، اما همونطور که گفتم میشه الا ماشاءالله راجع به انتزاعیات، افکار، مدل‌های مختلف صحبت کرد. اما شما در نهایت نمیتونید یه نظام طراحی بکنید. برای نظام ساز شدن شما باید تعداد زیادی سیستم و نظام بسازید. خب میخوایم سیستم ساز بشیم، نظام ساز بشیم، باید تعداد زیادی سیستم و ساختار و نظام بشناسیم. فرق نداره نظام کوچیک، نظام متوسط، از اجزا و مشاغل مختلف. باید یک نظام ساز قطعات مختلف، اجزاء مختلف، روابط مختلف رو بشناسه و بتونه ربط و ارتباط اینها رو با همدیگه تشخیص بده و به کار ببره. مثال میزنم براتون. یه مکانیک مرد، آدم حسابی، استاد مکانیک خوب، استاد قومیه خیلی خوبن. اینا وقتی میخوان شاگرد بگیرن چیکار میکنن؟ اول بسم الله میگن برو اون گوشه مغازه بشین، یه تشت بزرگ سیاه میدارن جلوی طرف، بهش میگن بشور. هر قطعه سیاه، چرک، روغنی میندازن توش، میگن بشور، برق بنداز، عین روز اولش کن، بیار به من تحویل بده که ببندم. چرا این کارو میکنه؟ دشمنی داره با اون فرد؟ میخواد بیگاری بکشه ازش؟ نه. اولین مرحله کارآموزی و حرفه‌ای شدن اینه که قطعه شناس بشود. اگر آن شاگرد که اکثرا هم بچه‌های راهنمایی و دبیرستان میرن، این که میخوان مکانیک بشند، میخوان شروع به کار بکنن، از این مسیر باید وارد بشن. اگر تونست طاقت بیاره توی اون شغل، نق نزد، کارش رو خوب انجام داد، بعد از 5 ماه، 6 ماه، 3 ماه، 4 ماه، بستگی به استعداد خودش داره، انقدر مسلط میشه به قطعات مختلف، به اجزاء مختلف خودرو، موتور ماشین، اجزای دیگه‌ای که هستش، که با یک نگاه کردن میتونه تشخیص بده که دقیقاً اون قطعه برای کجای اون ماشین استفاده خواهد شد. خیلی درس بزرگیه. الان یه مثال براتون میزنم. پیچ پروانه فن رادیاتور، جلو رادیاتور پژو مثلا، یه پیچ خاصی هستش، نمره 6 چپگرد هستش. شناسایی این پیچ از بین مثلا 500 تا پیچ و مهره‌ای که جلوش ریخته کار هر کسی نیست. کی میتونه این کار خوب تشخیص بده و انجام بده؟ اون بچه مکانیکی که 3 ماه 4 ماه وقت گذاشته تا قطعات مختلف رو بشوره و در حین شستن دستش لمس کنه ابعاد مختلف، جنس قطعه، حالات مختلف رو، و یاد بگیره اون قطعه رو، اون سیستم رو، اون جزء خاص رو. برای مشاغل دیگه هم همینطوره. شاگرد خیاط رو مثال میزنم، باید انواع پارچه ها رو بشناسه، انواع دکمه ها رو بشناسه، انواع دوخت رو بشناسه. خب تا شاگردی نکنه و عمری رو در اون کار صرف نکنه، نمیتونه مشرف بشه به اون حوزه. شاگرد تراشکار به همین نسبت، شاگرد نونوا به همین نسبت، شاگرد مشاغل تکنیکی به همین نسبت، سطح امنیتی شما میخواید مثال بزنید، سطح تجارت میخواید مثال بزنید، صادرات واردات چی، اکثر اینایی که بزرگ هستن و غول‌های یک رشته خاصی به حساب میان، از دستفروشی ساده شروع کردن، مشرف شدن به حوزه خاص اون، اجزای اون رو شناختن، سطح کارشون رو یک پله ارتقا دادن، اومدن بالا کم کم تا حتی تجارت‌های جهانی بزرگ رو دارن انجام میدن. منظور این که برای نظام ساز شدن باید تعداد زیادی قطعه شناخت، تعداد زیادی جزء نظام ساخت، جزء نظام، زیر نظام شناخت، باید مدت زیادی شاگردی کرد. البته اشتباه نکنید، من نمیگم بیایید
من رو به عنوان استاد خودتون قبول کنید و خودتون رو شاگرد من بدونید. اصلاً و ابداً اگر شما در تمام این مباحثی که ارائه دادم خدمتتون ذره‌ای از نفسانیت من مشاهده کردید، اون رو به حساب اشکال من بگذارید. اون رو به حساب این بگذارید که من کارم رو درست انجام ندادم. اصلا موضوع رو شخصی نبینید. منظور من چیه؟ منظور من اینه که روحیه شاگردی کردن رو در خودتون بپرورونید. خودتون رو شاگرد بدونید، طلبه بدونید تا آخر عمرتون. اگر روزی احساس کردید که استاد شدید، اون روز ختم شماست، تموم شده شماست. اون روز دیگه چیز جدیدی نمیتونید یاد بگیرید. اون روز تموم میشید. همیشه روحیه فضولی کردن، روحیه دقت کردن، کنجکاوی کردن، کنکاش کردن، آزمون و خطا، خراب کردن یه چیزی، این روحیه رو در خودتون بپرورونید، داشته باشید، تمرین کنید. مغازه نونوایی که میرید 10 دقیقه یه ربی که در صف نونوایی هستید، دقت کنید که اجزاء سیستم نونوایی چطور چیده شده، ابزارالاتی که دارن با چه نظمی ساخته شدن، با چه نظمی پشت سر هم قرار گرفته شده. شاگرد نونوا رابطش با استاد نونوا به چه صورت هستش؟ اگر ذهنتون تونست این روابط رو تشخیص بده، این نظام‌های کوچیک و سطح تکنیکی رو توانست بسازد، شما می توانید امیدوار باشید که به درد این کار میخورید. وگرنه سر کارید. مثل همه دکترای دانشگاهی سر کارند. تازه بعد از فارغ التحصیلی میان بیرون، حالا با یک باد و تکبری هم تو وجودشون هست، نمیخوان شاگردی این اون بکنند، کار بلد نیستند، ادعاشون هم زیاده و برزخن، همیشه تو برزخند. نمیدونن چیکار باید بکنن، نمیدونن کجا چطور چی رو به چی وصل بکنن، با چه کسانی در ارتباط باشن. خلاصه گیجند. اگر میخواید مثل اونا نباشید، این روحیه شاگردی، این روحیه یاد گرفتن رو هیچ وقت از خودتون منفصل نکنید. خیلی چیزا رو متاسفانه تا شما نپرسید بهتون نمیدن. یه شاگرد خوب شاگردیه که هر جا گیر کردش بپرسه، و استاد خوب استادیه که بدون منت و بدون گیر جوابش رو بده. خب قبول دارم یکی از بدیهای فرهنگ ما اینه که فکر میکنیم اسرار خاصی هستش. استاد برای اینکه شاگردش از یک سطحی بالاتر نیاد، قلقای خاص اون کار رو بهش یاد نمیده، معطل نگهش میداره. بده، توجیهی هم نداره. اما قاعده اینه تا شما نپرسید کسی به شما چیزی نمیده. حتی خدا تا شما از خدا نخواهید بهتون نمیده. منظورم از وجه رحمانیت خداست، وگرنه وجه رحیمیتش که نعمات خداوند بر کافر و غیر کافر داره میباره. مگه میشه بارونی که خداوند از آسمون میفرستد رو کافر استفاده نکند، ملحد استفاده نکند؟ این هوا رو حتی جنود شیطان هم دارن استفاده میکنن. پس این وجه رحیمیت خداست، با این کار ندارم. اما وجه رحمانیت خدا، شما اگر رزق خاصی از خدا میخواید، موضوع خاصی رو از خدا میخواید، اسمش روشه. تا شما دعا نکنید و اون رو نخواهید از خدا، خدا به شما نمیده. تا ظرفیتش در شما وجود نداشته باشد، حتی اگر خدا هم بخواد بده به شما، شما توان جذب اون رو ندارید. چه موقع این ظرفیت در شما ایجاد میشه؟ وقتی که بخواهید، سوال داشته باشید. این حالت چه موقع به وجود میاد؟ وقتی که شما خودتون رو شاگرد و طلبه بدونید. اهمیت مطلبی که گفتم کجا روشن شد؟ همینجا.
اصلا منظور من این نیستش که حالا خدای نکرده شما بخوام تحقیر کنم عده‌ای رو یا مثلا منتی بگذارم روی کسی. اصلا فقط خودتون رو در این موقعیت و حالت کارآموزی و شاگردی ببینید و انشاءالله نعمات و رزقی که از طرف خداوند داره الهام میشه قادر باشید این رو جذبش بکنید. خیلی هستن چند تا مدرک دکترا دارند اما نمیتوانند یک دکترین در رشته تخصصی خودشون ارائه بدن. دانشگاه رو عرض میکنم، آخر دانشگاه رو عرض میکنم. 100,000 استاد دانشگاه داریم که از بین 100,000 تا 100 کرسی نظریه پردازی وجود ندارد، یعنی هیچ کدوم اونها اصالت نداره درجهشون. بله رفتن یک مطالبی رو خوندن، اسامی و اعتباریاتی رو به خودشون نسبت دادن یا دیگران به اونها نسبت دادن، ولی وجه تسمیه اصالت نداره اون اسامی، اون اعتباریات، اونا کاذبه. ما خروجی رو کار داریم، ما با دنبه کار داریم. بهره‌وری چیه؟ عملکرد مثبت کدوم بود؟ خب در حوزش هم همینه. ما امروز افرادی رو داریم که محاسن سفیدی دارند، تخصصشون اینه که برن سر کلاس خارج، نفر 1، نفر 2، نفر 3، مرجع فلان، مرجعیت فلان، 4 تا 5 درس خارج، هر کدوم 4-5 سال 10 سال حتی گذروندن، اما هنوز قادر نیستن که در یک موضوع خاص ورود داشته باشن و در مقام یک استاد بخوان اظهار نظر بکنند. یعنی چی؟ یعنی اون آدم از اولش هم اشتباهی است، ولو اینکه 100 سال دیگر 1000 سال دیگر هم عمر بکند، از این آدم نظریه پرداز در نخواهد آمد. وقت خودش و دیگران رو داره تلف میکنه. پس با روحیه تکبر نمیشه به جایی رسید. نظام ساز اگر روحیه تکبر در خودش داشته باشه متوقفه، رشد نمیکنه. وارد مغازه نونوایی شدید، خودتون رو شاگرد نونوا ببینید. مغازه تراشکاری شدید، وارد یک کارخونه صنعتی شدید، وارد یک بیمارستان شدید، فوری در ذهنتون اجزای متشکل واحدهای مختلف، چارت سازمانی اونجا، روال انجام کارها، همه اینها رو مرور بکنید، بسازید در ذهنتون. اگر شما موفق شدید این وجه کار رو به درستی انجام بدید، ذهنتون تمرین کرد، می توانید در سطوح تاکتیکی شرکت‌هایی رو طراحی بکنید، میتونید در سطح عملیاتی سازمان‌هایی رو طراحی بکنید و اگر خدا بهتون توفیق بده در سطح استراتژیک حتی نهادهای بزرگی رو طراحی بکنید، در سطح بین المللی حتی میتوانید منشأ اثر مهمی بشوید در حوزه نظام سازی. همه اینها بستگی داره که شما ذهنتون توان ساختن نظام‌های کوچک رو داشته باشه. با نظام و اجزای کوچک هم باید شروع بکنید. ما علممون علم کلشناسی است. ما مثل دانشگاه نمیخوایم ریز بشیم آخر به یه حوزه خیلی ریز در یک گوشه خیلی ریز بپردازیم. نه، ما میگیم باشه تو رفتی، دست شما درد نکنه، اصاره کاری که رسیدی بهش چی بود؟ اون رو به ما بده و در کنار همه اونهای اجزای دیگه‌ای که جمع آوری کردیم یک اشرافیت و بزرگی بهش میرسیم، به یک سطحی رشد پیدا میکنیم و تعالی پیدا میکنیم که حالا از اون بالا وقتی که نگاه میکنیم این اجزای پراکنده رو میتونیم به هم ربط و ارتباطشون بدیم. خب هدف ما اینه که نظامساز در سطح حکومت ساخته بشه. اجزای نظامات حکومتی خیلی کلانند، اکثرا در سطح استراتژیکند. شما باید تعداد زیادی سفر خارجی داشته باشید یا
از تورهایی که وجود داره استفاده بکنید. یوتیوب پره. عناصر هویتی هر حکومت و مردم و قومیت و کشور، اون عناصر رو بشناسید، ویژگی‌های خاص هر کشور رو بشناسید و بتوانید ربط و ارتباط برقرار بکنید. نظامساز سطح حکومتی باید یک سینه موسعی داشته باشه که همه اینها رو در خودش جمع کنه و ربط و ارتباط اونها رو تشخیص بده و برقرار کنه. یعنی نظامساز باید از همه چی سر در بیاره، لپ کلام، مثل علوم دانشگاهی ریز نشه. مهلکه یک نظامساز کجاست؟ وقتی که انقدر غرق یک موضوع خاص و ریز و جزئی بشه که کلیت رو از دست بده. اینجا دیگه اون فرد از شأن، از جایگاه نظامسازی خارج میشه، وارد حوزه نظریه پردازی میشه، آیا نتیجه بگیرد یا نگیرد کاری به نداریم، اما دیگه نظامساز نیست. پس یک نظامساز هیچ وقت نباید وارد جزئیات و حتی وارد اجراییات بشود. شأن خودش رو حفظ بکنه، اون وسط قرار بگیره، این دوتا رو به هم چفت کنه، بفهمونه، تفاهم ایجاد بکنه، مرتبط بکنه، اجزایی که فعلا وجود داره و غلط هست رو اونها رو اصلاحشون رو صورت بده. یه نکته هم بگم راجع به فارغ التحصیلان دانشگاه. دیدید بعضیا بت میمونند، شما وقتی باشون برخورد میکنید یک تفرعن خاص، یک تکبر خاص، دستاشون تو جیب بسته، قیافه ها اخمو گرفته، یک همچین حالتایی دارند. اکثر اینها مدارک دکترا و مدارج آموزش عالی رو دارند. خب چرا اینجوریه؟ چون به اینها یک تعریف پایه و اساسی گفته شده. اون تعریف چیه؟ مدیریت علم. مدیریت یعنی انجام یک کار توسط دیگران، یعنی خودت دست به سیاه و سفید نزن و توسط دیگران اون کار رو انجام بده. دقیقاً در تعارض با نظامساز است. این تعریف اگر نظامساز به این تعریف بخواد عمل بکنه گیر میکنه، اصلا نمیتونه کاری رو انجام بده. نظامساز وارد هر کاری که میشه باید خودش رو شاگرد اون کار ببینه، باید دست بزنه، لمس کنه، درگیر باشه با اون حوزه، باید خاضع باشه، فروتن باشه، باید خودش رو مثل یک دیش ماهواره سمت خدا بگیره تا اون الهامات و فهمیاتی که از طرف خداوند داره مشعشع و تششع پیدا میکنه قادر باشه اینها رو جذب بکنه. باید یک درجه عبودیتی داشته باشه که این امواج رو بتونه درکش بکنه. این روحیه با تعریفی که ارائه شد در تعارضه. نظامساز در عین اینکه مهمترین کارها رو داره انجام میده باید خاضع‌ترین افراد جامعه هم باشه. خب یه مقدار طولانی شد. علالحساب شما روی این پلت تمرکز کنید. در جلسه آینده مفصل به اون خواهیم پرداخت و مباحث رو پیگیری خواهیم کرد. مشخصا روی روحیه کنجکاوی، روحیه شاگردی، روحیه طلبگی، روحیه محقق بودن خودتون حساب باز کنید، اطلاعات کسب بکنید، یه آمادگی ذهنی پیدا بکنید تا انشالله مفصل به اون بپردازیم. نظامساز باید رک و صریح و صادق با موضوع درگیر بشه، به موضوعی بپردازه. مطالبی که گفتم خدمتتون خدای ناکرده قصد تحقیر احدی رو ندارم. اگر مثال از دکترهای دانشگاه میزنم، اگر مثال از حوزه‌های علمیه میزنم، قصد دارم که اشکالات اونها رو برای شما برجسته کنم. اصلاً قصد فخر فروشی و تکبر و از این دست مباحث در میون نیست.
رک، صریح، منصفانه با یک موضوع برخورد میکنیم، انشاءالله خداوند راه حل مسائلی که گیر کردیم رو به ما افاضه کنه. امیدوارم شکر نعمت خداوند رو به جا آورده باشم و روز قیامت شرمنده شما نشم. در امان خدا.